مامان ساعت دوی بابا دیرمه. مامان میشه دیمه ها؟ چش بگیرم یه زنگش بزن. خود راحت نکن میشه اون کشه راحت نه اون رو تیزده تمام چه بیا بخوری نمیتونم نکره میتونم نه جواب نیم مامان. شاید. هلنا؟ لنا راسن آیا شخصی ها که بله به بوزی که؟ بوزی که نمونه هم سیاه که فقط که دوباره بودو بکنم نبی چرد زیتا اون خور ما اصلا سردر داره شما نمیشه و الان بارداری جمع تازه دام شخصی بود خیلی بیحالا بمشینه شنو تا بشو دایه زنده منته شومی مدرسه که شومی مدرسه که رفتی خواهیم تعلیم نگو اصلا تو اش نگو نگو. خوش دلش نازکه بسیار باری باری چش نگم با من گفت زنگ از آن درست که دام خرد اینا من چند دام از نشونی کلام بکنیم دیگه ناش میشم برای از تو خودی دونی موی مرد دوست داره هی یه زنی دلم چکنی ما خود نداریم بچه نداریم نه ما چش نگم با نچرا بطور او هفتن تو بام جر کردی ایده هفتن بام جر کردی من رانی داری اون من دارم جانی که رانی الان مزرعه کام باش ها مزرعه خواهی کم که شوری نداشت مزرعه خواهی کنه زنگ زمان مزنگ ها جواب زنگ ها جواب نده ها جواب ندم لینا مامان خوابت میاد؟ آره؟ الو کلش مقبولی چه جواب نیست چیزن چطورن ماشی شوی اصلی چیز نباوی شو Dayane, adi bro, ya aku mana? Ali, نگو چه ما بابا؟ itu memang masih nanti sang nam terus sang lagi kan penuhnya dia. چطور؟ شنو؟ چیش نو بابا خوش؟ خوش خداش نه. به ماشین نبی؟ نه. نونو که غری اونطوری کنن کاریای؟ کابیا بدون چه شوره؟ نگاه می‌کنید وقتی هر توی کشی دیدی بیا. نه اصلا بابا چه ساعت 12 یه در ساعت 2 بوده. پیاز خود که تاینه روش من. آنه نخودشون؟ نه خودش کن. یعنی چیش نوی ما؟ مطمئنی؟ نه ماشین خوش خسته دیوارن یا خود ایده نرم از زمان ماشین شفانه خراب بود دا حامله هیچ هرس نبود قربونه دارم ماشین دیلایشه که گذشت دیواره مردم نرام هستن که حامله دا به جمال مردمه هرس هیچ نخواب ورشی قربونه دارم هیچیش نیارم
اول فکر می‌کنی ها؟ اما اول فکر می‌کنی نه فکر بهتره که پرده چه؟ پرده بچه من چه سیمونی چه بچه مردمه باشه درشته بیدار ای تو بچه سیچون نه بچه هم خیلی بردالا بچه مردمه ماشی هم پول بود اینا مردمه برده که دیگه جون بچه چطوره برم هم خون خجالتی کشی اصلا نه مامانی که یه دفعه اون دوزیدایی چی میگو یه دفعه هست بدن بس چند تا چه پاس کنم چطور؟ اوکی ببین نه خواهم تو یکم انار رو بکنستی بابا از این پیازه جونم میدونم مامان جون میگه تصادف اگه کرده اومد ماما ها؟ اومد؟ آقا جون این اومد؟ دریاته؟ آره؟ آره؟ آنچه چرا اینو نمیگی مامان؟ بابا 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 جونا خوبی کاکا؟ سلام خوبی؟ قربونت پا چو میاد؟ بابا تصادف که هر جا بزرگ درسته پا خوش کورونه خوشا بردیم بیمارستان تو؟ هیچ چیش نیست بردیمش بیمارستان هر جا بزرگ درسته بعد صحبتی که با هم هیچ چیش ندی از خواستم مطمئن بود در رشکم رو هم من ماشین آوردم بعضی داخل دیوار عرض مزیر درسته همه چیش میکسه چه شوی ماشاءالله بنابراین چیش که از سندلگور دیرو کلم میوره داخل اینه همه پا کسه بابا خوش خواه مطمئنی؟ بردیمش به تو هیچ چیش نیست برو ولی علاقم برای سیزن سوم بزن و واقعی بیادش استرس گیروی بیش؟ ما شانس به هیچی نآوردیم چقدر بد شانس حالا با چه کنید؟ تو با دوستش کنید داریم اسمان اساسه چه بفرسته خب. بعدش انجام دارم ولی قطعاتش با اسمان بیاد بیا برسه پیرختم به حسابش به صبح بیا رسه باید ما بازش کنیم تا صبح اساسه بهش برسه جمعش تو کوه بی کی به تو گفت؟ مامان بیا مامانم زنگ زد که و بابام گفت بابام بگیر بگو هیچی نیست خویه من؟ هم شنفتی و بایی؟ دی خالا برنده بیمارستان که بابا؟ خوشیه؟ سومزی اتفاق افتاده دی برگرده و مامان نگم را بیمارستان ها؟ چی هیچ چیش نیست فقط ماشین سر بخنده خوش سوار ماشین خود نبی ایدونو یعنی استرس پیره گیرویش سوار ماشین بگیره ماشینه من آخرش به برخورده که خوش میدون نشده از اون بزرگ رسه بشن گم نره یه رو بدی محله هم نره از آقلابی همون نکنه همون ده کشی بهش طوریه بچه هاش گم نره محله هم نره خواه همه خیلی واسه کمکت مکم درونه کن مخواه نیمیشه بسا کار عرض موزیر درسته ایش کم خود کمکی هم نی بابا فعالش کنی در یه چی خواستیم تریبی به دست هم ها یام حتما دقیقا که بیون که درازی ترجمه یه غذای درست کنم بابا بیا بخوره با هم خوان گوست نمید چی درست که تا بخوریم باش محمد نه ماما بیا داخل ماشین دامون رو هیچ؟ داره رمویم که؟ میم چه خوش نشم خوشی که دلم مرمود خیلی خرابی کنم جل پاکنم خیلی خرابی خواه فلان فنرمنالویش همیشه خراب بوده اونم بیار
چنیان داخل ماما اینه چهار به چلیه اینیم داخل پانه نیم باید دست در چت بی؟ هیچ رنگ بیمارستان سر میدیم بهتره؟ بعد نیست تو ماشین که رای کده ماشی وا کرده که برق بزرگی هم من پشت ولی سرش بلند و یک پا اینو بی رای بدینش؟ هرنی رب بگرمش خود یه همه نابودی که من بیمانترش میزی بیا کلیش خب بیا دستتون شو بیا یه لغنون بخور اوف بیا دستتون شو ماهی بریزیم باش. برم من پایین من حالا ایران میام دست نه تام بیا کاکا علی کاکا بالا منم نه بالا نیست جانم دفعه ایست تو پایم نه بیا جلو بخور الو خوبه آجی؟ خوبی قربونه بر چه خواهر؟ بدت بشم دونستم آتی با ما غزل دیوار بخورم چی کنی ها ایگو رای بی اسلام آباد خب همی یه سنگ اینا زیر ماشین بعد اوسو ها ده تانک پروبی سنگ فشار ببر سنگ پره حالا خدا رحم که یکی نپاشه ها چه خبر خوبی سلامتی؟ ها کنه همه چیش داغونه بود رو بگوی باید الان خواب فنرلش راست گفت فنرلش همی گلگیرش کنه با همه چیش باز کنه الان که کایلی خواب فنرشیل چه باز کنه تا بینیم چیو بود قربونه پله نام امورا قربونه میدیو میبی همی رو دیو من میخوام برم یک کیفی هم داشت های ساندویچ درست که یوم دامش خواهد هیگو اسمش نه هیگو من میخوام برم که لباسم تو کیفم هست هبی؟ عزیزم قربونت برم باشه ازان دست در نکنه پرس گردی سلام قربونت سلامت نه دست در نکنه ممنون تشکر قربونت سلام برسون خدا نگهدار نه بریم بونتان زینب فردا زنگ پرسه که ناره تو بی من گو پخوه گام ها خدا رو شد خوبه خیلی خدا کمکمون که ها پای خدا رحم نکنه بندش هم منده معلوم نیست چی بالا اثر میگه بازم خدا رو شد چوه بخوا بابا بیان چوه ستا بردن قربونه نه چوه خوری؟ نه یه چه نیست به دردت نار بگم نه نه چه خواهد حالا رو میارم سیشنال بکی بکن بابا این قسمت بینی کیش کسه اون رو یو یه چیزی بکنیم داخل ای رو تا کمربند بیای بالا یه کلا افتامه نه کمربندی کیش ها کمربند که می بالا چه بدیم از همون بالا جوشش بیاش ها خوبه خوینه نه یه اشکنا زیری اشکنا او پشت اشکنا همه بیا نش که خیلی گوشه خیلی چی کنم من خیلی تش برکنم بابا نه الان فعلا گرم هر کاری پرسی بگو بیا نمیره نایمی نونو یکی هم میدی رو بیاره نونو بخدا جوسیشون بابا اون نه کاکا علی نوی کورا الان دیگه بلندل نوی تو رو جاسیشو جاسیش جاست نگیرین توریه بابا بابا جان بابا جی یه سیکا بابا بیمون یه توریه ول بیم بره زیری رو نه هم دیگه کن برمه بگو تنده سیکا اینیمه بالا یکی آها حالا یکی میباد دیگه. نه دیگه بیشتره یه باید بیا دومن که یو
بچسبی را پایه اینه؟ از این تایره؟ این تایره خود زیش اینو؟ بگه نه اینیم که تانکه از بین نبره چک ده بزنم بره بالا وازش کنم باش که تو ما بعد بگم چو بابا بابا علی همو تشمشه میشه برکنی تشمشه میشه برکن آماده کن با خیلی پر این شواز کنی کنار چه؟ آگه ها خیلی فیلم بگیری؟ کار کردم گازالی ریزیم وشو من بعدم که خیم بواندمیش یه نه گازال کردیم تا این زنگش از بین بره بعد براستی میکشیم زنجش بین بره که زنگ که از بین رفت بعد قشنگ بسته بود گیر نکنه پیچه گیر نکنه فشار نکنه بازم خدا رو با امروز خوشتر اینجا درست کنم بابا هم اگر ها. خوب کارتو بعدی با این میله منم درومه بچه که سردشون نبود بابا علی هر جا که بچه کاری کنه بابا علی کشم این راست کنم؟ برمش میره یا بیرون باز؟ شاید سردمه خوام بسیشونه یکم گرمه بیارم تو هم برده است تری؟ کار کنم اینجا نملو تو خال زیاد نیتارم بکشم تو تری؟ کار کنم بس صاحب که تا ما امتحان کنم یا حب کنم منم درسته؟ بیشتر بابره بیشتر چه جوری داخلش؟ فرید شده؟ خیلی قش بزنی؟ بسه خوب داخل دو تا میل بزن دو تا میل بزن داخلش خب دهنم تو خالزه میتونم نه تاره اصلا ها کاری ناش خب دست بیا بالا کافی نه خب خودت با چالت بیا بالا دست گل در نکنم من خب اوکی بس فقط کتشنای برو کبریت هنیرنه یه کمکی بهم بده به چرخ نیترن هیچ کم هر کاری که فکر کنم انجام نه خب امیرسه نمیرینه ولی نیویسه کمکی نه دقیقه ویسه خوابه چکشه ندیدی؟ چکشه داخل او زیر پا بگیرمش؟ نه جایی که بذار بره بالا یه با میره برم بس امشب آه دایی همین یه فیلم بگیره یا علی خب بسه؟ آی باز گفتیم یه چی درست کن حالا یا ذرت کباب کنم چه درست کنی درست کن اجازه بده بازم بیشتر؟ نه برو اینه جمع کنم
همه رو برده نه چکش همه رو برده بینه کجاست یه جانی تری خود زور بزنی بنرال سنگینه شل نره سب کسی بازیو میکن مبابلن کنم تو زیش داشته بود نیادو من نه فقط داشته باشم دومه جاش سندل بود کامل خورد نه بابا یعقوب جون علی من راه بکش بالا نه خب بده رارش اونم جاش بلنکو هولده بیا عقب سمت ما علی گیره سخت علی داشته باشه لحظه یا اونجا بودم هولده بیا سمت ما سکو به اندازه 10 سانده خواهم سر جاید بده راه یا علی خب یاش ده ماشی حکم ناره آروم آروم یا آروم دست باش بیا نمیرسه داخل بوده زیان نیست سر تا آقا سینی نسریو بابا اینو زنگ و گل و اینو با هم قاطی بودک ده نیل پیچ بیا بالاتر اینو داغشی کنیم بعد زنیش من گازایل تا این جرمل که سوخته از بین برده زنگل از بین بره دوباره مثل روز اول بسته بود یا خب این کشیان گذاری دست در نکنه کیه؟ اینو فاطمه تیرو باز چیخه تیرو باز چیخه نگو باز ایره چیخه زنیم ما هم رتی باز ایره چیخه مچالدارم زنده که من ما سنانم با ته دهنه بوم امروز من تمام مشکل نبات حل کنم برم من مشکل با همه داری من مشکل با همه داری میره من برداشت که بر کو برد فاطمه و تو ربطی دار میره که معتادش کردی فاطمه تو ایران دیگه چند هفته برم کجا نه همه میرد ایرانی که دوری دیدی من اصلا چند هفته به خود بگو چند هفته اصلا ایدونم کوری خواستم این زینه با کلفت موگی الان میگردم نماز بینا بونه نه بابا نه بابا کلفت بیاری بونه بیاری من نماز بگردم اینا تو میرم بابا کلفت بیاری ها شاخی باته چند سبتیه نامه الان کلفتی تی کنم اولا خب ایدی ایرانه ایدی کوریکو من کمپه داره نه من تموم کمپل لردگونه گشتم نمیش ایران نیستن نیستش ایران نیست اگر من بابا رو نشکم که چرا واسه سلیم کنی برم فاطمه مون خفا فاطمه زمونه کستیمو تو زندگی من تموم جهنم تبدیل کردی مثلا کیه که بخوای تو زندگی میکنی تو کی بی که اومه ایدی نفرستایم زندگیمون فکردی فرستایم زندگی نگم تو واسیم زندگیمون گوی چو و گوی دوار احمق تا سرش شیره بمانیم همه وصلیش اما خوبی مشخصه کی اون زندگی الان همه چیزش مال منه هم چطوری تا همه کلیدل همه چی نوستی و هونه هم که میبیام رو مبارکه جیده که با موسیقی سیر تیگی مال منه اصلا ما بدون آب بابا دستش در نکنه خیلی چیز خوبی هستی ولی تو همه اونو نمانه و صابونه مویسمشون نه خیره ندارمش کی بده تو دارمش صابونه مویسمشون هچونو خوش میاد کورو بگی میلا نه ما خوش میاد یه کورو بیا نمیدونم نه اونم برو سارا مورود بعد اون این اونم هستنه نه این اونم آنمنی ولی اونم دومات پس یافتن هونم مورود زدین تو ما گم ایدی کورونه خیلی گو داخل کمپ مرام کمپل گشتم کمپ بیرون از شهر طرف شهر صنعتی بالا رایم اونو که ایره بی بردش کورو میرم کارش دارم فاطمه چه خبره؟ چطوره؟ همتون با همیه همین یکی دیگه همین با زمانم دراز بی اینو من پلان آسر مو یه زینه ایدی بی زینه ایدی بی و من پلان آسر مو درامگان ایدی زنن هرای گو هونه بزنده به آن برد هیچ چیزی خورد مزینه اول شم هر چی گفتم باید حتی کوری بی تا الان نه یک چیز تا الان کوری بی تا الان کوری بی اون که تو خبر نوشتی نه خبر مستعرفی تام بالا سر دیون خواستی بفهمی خود بی بفهمی مبونم تنگ نکنی مستعرفی تام بالا سر دیون بو کردی بو کردی میدونستم اون بالا سر راست روز
یو این قدم خوشحال بی خوشم به عنوان دور هلو ایدی جازه‌بی اومدی همون رو هر رقصی پس چی نگوی تو همون سوگی اومد بگوی یه میره من ایطوریه تا من مثلا نگم درست دنبال چی بی؟ جای داین اصلا هیچ کس نگوین خیلی هم من دونی میشه اونو تو نونسی نونسی ایدی همچنو میستهش و ای بدونستی میگویم حتما دو ما خبر نداشتیم ما خبر داشتیم سی چه باوری کنی حرف بدن سی چه باوری کنی لیلا تنها کسی سکو تنها کسی که جنیا خبر نه شاه خود همشون خودت چه تو که این حالا تیگی با چی کنی؟ چه سب؟ حالا تیگی با چی کنی؟ مو وظیفه مو یبی مو کارم گیره خب اگه مو کارم بینه که بیام هونه زندگی مردم بسونم الان هم یا گارد دیگه دست چه میکنه یعنی الان اگه با هونه زندگی میخوام میره یعنی چی میره برداشت من قایم که یعنی منتهمش میزنن درسته؟ هم موقع امیرم به زندان تزریق اشکن تا معتاد بی بچم مواد سفید دام دستش موقعی هم که بفهمیم بشه گم سی چه مواد سفید نوی من دستش انکاری کنم من انکاری کنم تو انکار کنی؟ همونطور که انکار یعنی کنی؟ تا الان اگه یه هونه زندگی رو باید بیا به تو میدونی چقدر شرطی کشی که دونی چطور بیایی دونی مثلا همه زندگیش ناپایه غذا هدا و ایدی هم که من موعش کنم خب باشه ایدی که بخم بدیمش ایدی میره منه میره تیرا میره منه در این شخصیه بچه واسه باید زندگی کنیم خیلی مشترک بعض مشترک زیادی با ایدی دارم یک شب بگو با تو رفت اینا یک شب بگو یکی شب اون زندگی که داخل دیده اون زندگی نه تموم بدم من دوار شنه دیدم در دنبال پیبی او پیرت تو بردستیم با من بگو او پیلرت دوی او پیلر نمیدامه و هونه زندگی میشه پیلر دوی بعد وقتی بیچاره اگر هونه زندگی نه گوش بکن اگر هونه زندگی منه تو بسایی خو صابونه نیو به من چی بگو بعد خواهم مخوام رم که صابونه درام بگو ایزینه الیکیه میرو گم پنچه یا هر روز درام بگو به هونه زندگی بزن سرا موی رم ته صابونه برات صابونه بده با هم برات صابونه فکر درو دارم بعد بگو بده سرا میونه نه بله میرم شکایت کن و یه کار ده برای شکایت کن برای شکایت یک چی برداشته آوردی شیبام دم یه جامعه یه همین جامعه که گیاد الکی بسش میزندن تمام این میرم بله همین یک یا یک دونه من نظری نه همین یا بی فاطمه کشته ولی آزاد نبی پیرت شده پیرش هم دامه شاهنی خو نومه ولی دیگه که من چه الان ماشین نانسی فروش که دیگه بیام بیابره دیگه خو اشاره که یه کار مو و گام که کماو هونت نتاش زنم خودتون دونین حالا خدا شو که هیچ اول من را ایدی کورنه ایدی من خبر نداری تو داره چند شب است که داره خبرم داشته من فکر کردم چه فکر مو باید بگی اگم این زینه عمرم معتادش که ما میره منه آدم میرش معتاد کنه میره که خبرش رو باید نمیست تو ها کی فرستاشتن که بگو خب ما نخواستم عاشق تو اصلا کوی نمی کوی که چه ادرا ایگو مخوام ایدین فرستان سمتت حالا پشیمونو بیام فرستان اصلا مغز داری تو؟ دارم کو؟ به امام سعیه خوردم مغز داشته بود همه مردم کوچه جمعی هم زشت یکی نیسته فاطمه اصلا تو هم مثل همون هم گیوتی خود سلمخی هم گیوت تو گیوت همون روز نبیده سر فاطمه اصلا نرین من اشتباه من دوش که جانت رو همه جوش کنم من میرم اصلا من میرم و هم بگو میرم خونه قابل سارا و هم بگو میرم خونه میشه میرم و هم بگو میرم خونه یه قضایی میتخشتش نه گوش بکی می قصر مردم را تازهیمش حواسه بود دستش نید راست گفت امیر تازه میزنم پاس کن نور شاید تلافی گیوم مثلا دتاتی بیا درام بیا سر داشته برسن گوشینه بیا ای به تفصیل گیوم نیزهی پردو تجیوت ما هر چی نه ترسی که کیوتزه اگه ترسی التماس شید الان ترسه برسن چون این جانیرم دیگم با هونه به زندگی من همه چه دارم ده پیل ندارم که بیان ده دیه میکردم بدم میرم ببینم برای آقا من میره تنه گیوم مثلا گیوم با تو طرف صاحب من چرا پایین برسن تمام الان بس من یعنی چه؟ چه زنگ زنم صد زنگ زنی ایران قدش کو بابا وقت داره بابا همه تو میشه کشی که نیست ما زنگ زنم پاسکام میرم بینی سر برو سر حواست بود آجی حواست بود نره سراغی با ما اصلا من نبینید اصلا بیمونه یه هفته همین جنجا مثلا یه هشت نفر دور شنه کردیم توجه که میشه سرم اصلا پرو به ایدر بومش به او دریا داخل به ایبر اگم برو به او بریا وان خیلی نشو حواست بود خیلی خطرناکه
برو